توی این ویدیو میخوام در مورد آنجلینا جولی، بازیگر 49 ساله فیلمساز و بشردوست آمریکایی صحبت کنم. در مورد اعتیادش، بیماریش، بچه‌هاش که از ملیت‌های مختلفن و به خصوص زندگی پرچالشش با براد پیت و البته ثروت و داراییش. تا آخر این ویدیو با من همراه باش که کلی اطلاعات جدید از کسی که تو نوجوانی به وحشی مشهور بوده کسب کنی. سلام گرونترینا، پر انرژی، بریم برای این ویدیو. آنجلینا جولی متولد لس آنجلس کالیفرنیا است. 3 بار ازدواج کرده و 6 فرزند داره. پدر و مادرش هر دوتا بازیگر بودن و عمو و دایی و برادرش هم بازیگر و خواننده و ترانه‌سرا. نژاد پدر مادرش به اروپا برمیگرده. وقتی 1 ساله بوده پدر و مادرش از هم جدا میشن و او و برادرش با مادرشون زندگی میکردن و مادرش به خاطر سرپرستی بچه‌ها بازیگری رو کنار میذاره. اما آنجلینا توی 7 سالگی اولین تجربه بازیشو در فیلم نگاهی به بیرون با نویسندگی پدرش داره. دبیرستانی که بوده، چون خیلی لاغر بوده و عینکی بوده و دندوناش هم ارتودنسی داشته، بچه ها مسخره‌اش میکردن. البته اون زمان به کودک وحشی هم مشهور بوده. بحران نوجوانیش ظاهراً برای آنجلینا خیلی شدیدتر از بقیه بوده. کلاسای بازیگریشو رها میکنه، زندگی هدفمند و قانونمند رو کلاً به یه ورش هم حساب نمیکنه، همه جور مواد رو هم امتحان میکنه، افسردگی میگیره. بین 19 تا 22 سالگی هم 2 بار اقدام میکنه به اسمشو نبرد که جونش به خطر میافته. خلاصه کارایی میکنه که از عقل سلیم بعیده. اینقدر زندگی کثیفی داشته که اصلا من یکی که در موردش نمیتونم صحبت کنم. توی این مرحله کارش به بستری شدن میرسه و تحت درمان قرار میگیره. 2 سال بعد از این بحرانا یه بچه رو به فرزندخوندگی میگیره به اسم مادوکس که خود آنجلینا میدونسته که اگه این کارو بکنه دیگه دست به غلط اضافه نمیزنه و دیگه به مادوکس و تربیتش متعهد میشه. مهم اینه که بالاخره از این مرحله به بعد کلاً ورق براش برمیگرده و ظاهراً مادوکس میشه نقطه عطف برگشتش به زندگی و سیر تحولش شروع میشه. آنجلینا 3 بار به صورت رسمی ازدواج کرده. دفعه اول همسرش جانی لی میلر بوده که 3 سال با هم زندگی کردن. اینجا آنجلینا 21 سالش بوده. سال 2000 دوباره ازدواج میکنه با بیلی باب تورنتون که اونم 3 سال طول میکشه. کلا آنجلینا 3 سال بیشتر تحمل مردا رو نداره. فیلم خانم آقای اسمیت رو که با براد پیت هم بازی میشه عاشق هم میشن و سال 2006 دخترشون شایلو به دنیا میاد. اونا به خاطر باورهاشون در مورد پایان دادن به فقر و بدبختی مردم آفریقا تصمیم میگیرن بچه‌شون رو توی کشور فقیر نامیبیا به دنیا بیارن. آنجلینا و براد پیت 3 تا بچه بیولوژیکی دارن. شایلو رو که گفتم، یه دوقلو هم به اسمای ویوین و ناکس دارن که سال 2008 توی فرانسه به دنیا اومدن. 3 تا بچه هم به سرپرستی گرفته. اولیشو که گفتم مادوکسه که اهل کامبوجه. اسم اصلیش مادوکس شیوانه که سال 2002 از یه پرورشگاه توی کامبوج اونو به سرپرستی گرفته که اونجا فقط 7 ماهه بوده و 4 سال بعد براد پیت هم سرپرستیشو به عهده میگیره و اسمشو از جولی به جولی پیت تغییر میده. اون الان 22 سالشه و توی دانشگاه کره جنوبی درس میخونه. پکس تین فرزند بعدیشونه که ویتنامیه. 3 ساله که بوده سال 2007 بازم از یه پرورشگاه به فرزندخوندگی گرفتنش که الان 20 سالشه و به عکاسی علاقه‌منده و توی فیلم مانیفیسنت هم بازی کرده. بعدی زهاراست، زهارا مارلی، که اون رو هم سال 2005 از یه پرورشگاه توی اتیوپی گرفته که اون موقع زهارا 6 ماهه بوده و سال بعد براد پیت هم سرپرستیشو به عهده گرفته. الان 19 سالشه و با این که چندین فیلم بازی کرده ولی خیلی دلش میخواد سوپر مدل بشه. سال 2012 براد پیت بالاخره خبر ازدواجش رو با آنجلینا جولی رسانه‌ای کرد. اما آنجلینا سال 2013 اعلام کرد که یه ژن معیوب داره که احتمال سرطان سینه در اون 87% و سرطان تخمدان 50%. به خاطر همین جراحی کرده و سینه‌هاشو تخلیه کرده که درمانش تا آوریل 2013 طول کشیده. لازمه بگم مادرش هم بر اثر همین بیماری فوت کرده. قبل از این که از سرنوشتشون بگم لطفاً لایک کن و سابسکرایبم یادت نره، زنگوله‌رم بزن تا به محض آپلود شدن نوتیف ویدیو برات بیاد. بریم برای بقیه ماجرا.
براد پیت و آنجلینا جولی بعد از نزدیک به 9 سال زندگی مشترک در سال 2014 بالاخره ازدواج کردند. اونا سال 2008 یک کاخ قدیمی ییلاقی به اسم میرابال رو در جنوب فرانسه خریده بودند و در نهایت هم همونجا ازدواج کردن. سال 2016 آنجلینا جولی برای جدا شدن از براد پیت دادخواست داد که باعث شد اصلا دنیای هالیوود از تعجب دهنشون باز بمونه. همه شوکه شده بودن. حالا دلیلش چی بود؟ میگفت براد پیت به الکل و مواد معتاده و حضانت همه بچه‌ها رو آنجلینا میخواست. اینم بگم که آنجلینا علاوه بر بازیگری طراح جواهر هم هست. خلاصه 5 سال این دوتا با هم جنگیدن سر حضانت بچه‌ها و بالاخره دادگاه حضانت رو به هر دوتاشون داد. اونا سال 2019 به طور رسمی طلاق گرفتن. توی سالهای 2009 2011 و 2013 آنجلینا جولی پردرآمدترین بازیگر زن هالیوود بوده و به طور متوسط برای هر فیلمی که بازی میکرده 15 میلیون دلار میگرفته، ولی دیزنی برای فیلم مانیفیسنت 33 میلیون دلار بهش داده. البته برند لویی ویتون هم به خاطر معرفیاش 10 میلیون دلار به آنجلینا داده. خلاصه به طور متوسط هر سال بین 20 تا 30 میلیون دلار آنجلینا خانوم درآمدشه. آنجلینا و براد وقتی ازدواج کردن 322 میلیون دلار فقط یه قایق تفریحی خریدن، 200,000 دلار خرج کردن که تزیینش کنن. روش یه فناوری نصب کردن که دوربینای دیجیتال رو مختل میکرد و این سیستم نمیذاشت ازشون توی قایق فیلم بگیرن. خیلی خفنه نه؟ اینجوری حریم خانوادگیشون هم خیلی خوب حفظ میشد. میدونستی آنجلینا چون وسواس پرواز داشته سال 2004 خودش گواهینامه خلبانی گرفته و بعدم یه جت خصوصی خریده که قیمتش 344,700 دلار بوده. البته یه هلیکوپتر 1 میلیون دلاری هم داره. کلی هم هزینه کرده تا مادوکس پسر بزرگش پرواز رو یاد بگیره. آنجلینا جولی هنرپیشه، فیلمساز و بشردوسته که 5 فیلم رو کارگردانی کرده و در بیشتر از 40 فیلم بازیگر بوده یا هم دوبلور بعضی از شخصیت‌ها. ایشون برنده اسکار و 3 بار برنده گلدن گلوب شده. اون نماینده ویژه کمیساریای عالی سازمان ملل متحد برای پناهندگان. حالا تو بگو، فکر میکنی براد پیت ثروتمندتره یا آنجلینا جولی؟ توی کامنت ها برام بنویس. لطفاً این فیلم دیگه هم که روی تصویر میاد رو برای حمایت از من و این کانال ببین. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودی.